سلام به مردم و جوانان شورشگر در 144 شهر شورشی. هموطنان عزیز، قیام ایران با تقدیم بیش از 200 شهید سرفراز، اراده آتشین، شکست ناپذیر و پیروزمند مردم ایران برای سرنگونی رژیم ولایت فقیه است. سلام بر شهیدان، فدیه شهرهای شورشی ایران برای فرشته آزادی. سلام بر قلب‌های پر از شور و عشقی که از حرکت باز ایستاد تا قلب قیام برای آزادی همچنان در تپش باشد. آری، گسستن زنجیرهای استبداد و ارتجاع از دست و پای مردم ایران آغاز شده است. انهدام کاخ ستم و بیداد ولایت فقیه نزدیک است. امروز نه فقط جامعه و تاریخ ایران بلکه تمام جهان به قیام کنندگان ما درود می‌فرستند و آنها را ستایش می‌کنند. اما خامنه‌ای سردمدار خون‌آشام ارتجاع در سخنان آشفته‌اش در روز 26 آبان ضمن چند دقیقه درباره اونها 15 بار کلمات ناسزای اشرار و شرارت رو به کار برد. اگر قیام و شورش برای به زیر کشیدن ولایت فقیه و برقراری آزادی و دموکراسی و برابری شرارت و ناامنی برای نظام آخوندی است، جوانان قیام آفرین، کانونهای شورشی و همه مجاهدین و مبارزین به آن افتخار می کنند. شهرهای شورشی ما استبداد لرزان و در حال احتضار ولایت فقیه را محاصره کرده اند. این محاصره آتشین که از دی ماه 96 تا کنون بارها خود را نشان داده، پایان حیات ننگین رژیم را تدارک دیده است. مسعود در 13 آبان گفت: حاکمیت آخوندی بسا لرزه های سرنگونی در پیش دارد و تأکید کرد که ما باید خود را برای تهاجم حداکثر و جنگ 100 برابر آماده کنیم. 10 روز بعد این لرزه ها را همه به چشم دیدند. در 1 سال گذشته کانونهای شورشی در زیر فشار طاقت فرسای سرکوب و پیگرد سپاه پاسداران و اطلاعات آخوندها شعله‌های قیام را در سراسر ایران فروزان نگه داشتند و به سوی برپایی ارتش بزرگ آزادی گام برداشتند. آن هم با زندانیان و درد و رنج و شکنجه بسیار که به گفته اشرف شهیدان جهان خبردار نشد. اما از همین درد و رنج ها، از خون شهیدان قتل عام اشرف و قتل عام زندانیان سیاسی و تمامیت 120,000 جاودان فروغ آزادی، اکنون در سراسر ایران لشکرهای بسیار از هزاران و هزاران جوان رزماور برخاسته است. به شهرهای شورشی و به این نسل آسی و در حال نبرد نگاه کنید. این سیمای حقیقی جامعه و کشور ماست، یعنی ایران به پا خواسته در برابر سلطنت مطلقه فقیه که خمینی ضد بشر همیشه بر سلطه و سلطنت آن تأکید می کرد. آنچه از دی ماه 96 تا امروز گذشته است به روشنی نشان می دهد، همچنان که مقاومت ایران از روز اول گفت، این قیام از بین رفتنی نیست و رژیم یارای مهار قیام ها و جلوگیری از برپای شهرهای شورشی، کانونهای شورشی و ارتش بزرگ آزادی را ندارد. ارتش بیکاران و گرسنگان، ارتش زنان و سرکوب شدگان و آنانی که جز زنجیرهایشان چیزی برای از دست دادن ندارند،
از پا نمی نشینند و تسلیم نمی شوند. در فکر اصلاح و جذب انتظامی و سپاه رژیم نیستند، بلکه می خواهند از ریشه این رژیم را براندازند. حالا این مردم شیراز و شهریار و فردیس و کرمانشاه و اهواز و سایر شهرها هستند که کنترل مناطقی از شهر خود را به دست می‌گیرند. زمان آزادی سراسر ایران از اشغال و اسارت آخوندها فرا رسیده است. روحیه بس مهاجم و بیباک قیام کنندگان در رویارویی با قوای رژیم و سرعت گسترش قیام در استانها پیام وحشت‌آوری برای بیت العنکبوت خامنه‌ای دارد. دیگر نه امداد غیبی و مماشات دولت‌های غربی، نه بازی اصلاح طلب و اصولگرا، نه جنگ و جنایت در عراق و لبنان و سوریه، نه چوب زیر بغل اتمی، نه پولهای غارت شده نفت و نه حتی لباس شخصی و طیف مزدوران چند وجهی و رنگارنگ اطلاعاتی دردی دوا نمی کند و نمی تواند رژیم را از سقوط محتوم و شتابان برهاند. ولایت فقیه به پایان کار خود رسیده است. فریاد مردم ایران که امروز از خیابانهای تهران، اصفهان، کامیاران، سیرجان، بهبهان، شیراز، مریوان، بوکان، کرج، خرمشهر و ماهشهر شنیده می شود این است که دیکتاتور حیا کن، مملکت رها کن و آخوندها باید گورشان را گم کنند. بنابراین 1. عموم هموطنان را فرا می‌خوانم در هر کجا و به هر ترتیب و به هر میزان که می‌توانند در بزرگداشت شهیدان فعالانه حضور یابند. 2. حمایت از مردم به پا خواسته و پشتیبانی از جوانان شورشگر و کانونهای شورشی یک وظیفه ملی و میهنی است. 3. رسیدگی و مداوای مجروحان و آسیب دیدگان و خانواده های بی سرپرست را از یاد نبرید. 4. اعتراض و اعتصاب در هر زمان و هر مکان لازمه استمرار و گسترش قیام است. 5. دشمن با همه قوا و رؤسای قوا و روزخوان‌هایش در فکر پاتک و ارعاب و ضد تظاهرات است، اما دیگر اثر ندارد. از شعبده و عربده های آنها نهراسید. همبستگی و همیاری ملی بهترین جواب است. 6. دولت‌ها و مجامع بین المللی باید هر گونه ملاحظه و مراعات در مورد این رژیم را کنار گذاشته و خواهان توقف فوری کشتارها و دستگیری‌ها شوند. اگر رژیم سرپیچی کرد باید بی گفتگو ماشه تحریم‌های شورای امنیت را بشکنند. شورای امنیت باید سران رژیم را به خاطر این همه سرکوب و خونریزی جنایتکاران علیه بشریت اعلام کند تا در برابر عدالت قرار بگیرند. همچنین جامعه جهانی باید تروریسم اینترنتی آخوندها را قویاً محکوم و مردم ایران را برای درهم شکستن این محاصره ضد انسانی یاری کند. 7. رژیم با انواع ترفندها تلاش می کند شمار واقعی شهیدان را مخفی نگه دارد. سازمان ملل باید سریعاً هیئت‌های تحقیق در مورد شهیدان و مجروحان
و زندانیان را به ایران بفرستد. آری، این انقلابی است تا پیروزی. سلام بر شهیدان، سلام بر شورشگران برای آزادی، سلام بر قیام ایران برای سرنگونی.